آدمی با شخصیت همیشه آروم نیست. قرار نیست همیشه لبخند بزنه، قرار نیست همیشه کوتاه بیاد، قرار نیست هر بی احترامی رو با جمله اشکالی نداره تموم کنه. آدم با شخصیت کسی نیست که هیچ وقت ناراحت نمیشه، کسی نیست که هیچ وقت جواب نمیده، کسی نیست که همیشه خودش رو کنترل میکنه تا دیگران راحت باشن. سلام، من امیر حسین هستم از رادیو رفتار. اینجا درباره ظرافت‌های رفتار، آداب ارتباط، مرزبندی‌های محترمانه، شخصیت اجتماعی و اصول اخلاق حرفه‌ای، اتیکال، اتیکت و منر رفتار کردن صحبت میکنیم. در این ویدیو میخوایم درباره یک سوء تفاهم مهم با هم دیگه حرف بزنیم. این که خیلی ها فکر میکنن آدم مؤدب یعنی آدمی که همیشه سکوت میکنه، اما واقعیت اینه که سکوت همیشه نشانه شخصیت نیست. گاهی وقتا یعنی ما هنوز مرزهای خودمون رو درست نمیشناسیم و میترسیم از اینکه اونها رو به دیگران هم معرفی کنیم. آدم با شخصیت کسیه که میفهمه کجا باید آروم بمونه، کجا باید جواب بده، کجا باید مرز بگذاره و کجا باید از موقعیت خارج بشه. این تفاوت‌ها بسیار مهمند. خیلی از ما از کودکی به همون یاد دادن که مؤدب بودن یعنی ساکت بودن. یاد گرفتیم اگر کسی بی‌ادبی کرد ما چیزی نگیم. اگر کسی حق ما رو نادیده گرفت تحمل کنیم. اگر کسی با ما بد حرف زد لبخند بزنیم که مبادا بی‌ادب به نظر برسیم. اما اینها همیشه نشانه ادب نیست. گاهی وقتا نشانه ترس ماست، گاهی ضعف در مرزبندی های ماست، گاهی عادت به نادیده گرفتن خودمونه. ادب واقعی یعنی من اونقدر برای خودم و دیگران ارزش قائلم که حتی وقتی ناراحت میشم رفتارم رو بی کیفیت ارائه نمیدم. یعنی میتونم مخالف باشم اما توهین نکنم، میتونم جدی باشم اما تحقیر نکنم، میتونم محکم بایستم اما خارج از ادب و اصول اخلاق حرفه‌ای رفتار نکنم. آرام بودن همیشه فضیلت نیست. گاهی آرام بودن یعنی تو داری اجازه میدی یک رفتار اشتباه مجدداً تکرار پیدا کنه و ادامه پیدا کنه. گاهی سکوت طرف مقابل رو متوجه اشتباهش نمیکنه. احتمالاً فقط اونو داره جسورترش میکنه. فرض کنید کسی توی جمع مدام شوخی هایی میکنه که شما رو کوچیک میکنه. بار اول لبخند میزنید، بار دوم سکوت میکنید، بار سوم موضوع رو عوض میکنید. اما اگر این رفتار ادامه پیدا کرد دیگه سکوت شما نشانه بزرگواریتون نیست. ممکنه تبدیل بشه به اجازه دادنهای مکرر به اون فرد. در چنین موقعیتی آدم با شخصیت داد نمیزنه اما بی احترامی نمیکنه، ولی حرفشو میزنه. خیلی روشن و آروم میگه ترجیح میدم با این موضوع شوخی نکنیم، یا این نوع شوخی برای من خوشایند نیست، یا حتی محکمتر لطفاً این مدل صحبت کردن رو دیگه ادامه ندید. اینا بی‌ادبی نیستن، اینا مرزبندی های محترمانند که شما میتونید به دیگران از خودتون ارائه بدید. ما باید یک چیز رو خیلی جدی یاد بگیریم. محترمانه بودن یا منفعل بودن با همدیگه متفاوتن. آدم منفعل ناراحت میشه اما چیزی نمیگه، بعد توی ذهنش بارها اون صحنه رو مرور میکنه و با خودش میگه باید جواب میدادم، نباید اجازه میدادم اینطور با من حرف بزنه. اما توی اون لحظه سکوت کرده چون نمیخواست احتمالاً تنش ایجاد بشه، یا شاید اصلا بلد نبوده که باید چگونه اون پاسخ رو بده. آدمای پرخاشگر برعکسن. تا چیزی مطابق میلشون نباشه حمله میکنن به دیگران، صداشون رو بالا میبرن، طعنه میزنن، تأخیر میکنن، بعدم اسمشو میذارن رک بودن.
اما آدم‌های با شخصیت نه منفعلن و نه پرخاشگر. اونها فقط آدم‌های قاطعی هستند. قاطعیت یعنی من حق خودم رو میبینم بدون اینکه حق تو رو لگدمال کنم. یعنی میتونم بگم نه بدون اینکه تو رو خوردت کنم. یعنی میتونم بگم این رفتار برای من قابل قبول نیست بدون اینکه شخصیت تو رو زیر سوال ببرم. اما سوال مهم اینه که از کجا بفهمیم کجا باید واکنش نشون بدیم و کجا بهتره سکوت کنیم. 3 تا معیار ساده وجود داره که آدم‌های با شخصیت با رعایت این 3 تا معیار از مرز شخصیت عبور میکنن و وارد بلوغ و پختگی رفتاری میشن. معیار اول، آیا این رفتار تکرار میشه؟ یک اشتباه کوچیک، یک جمله ناپخته، یک سوء تفاهم معمولی همیشه نیاز به واکنش جدی و سنگین نداره. آدم با شخصیت هر چیزی رو تبدیل به بحران نمیکنه. اون ظرفیت داره. میفهمه آدم ها گاهی خستن، گاهی بی‌دقتن، گاهی جملهشون خوب در نمیاد. اما وقتی یک رفتار تکرار میشه دیگه موضوع فقط یک اتفاق نیست، تبدیل میشه به الگو. کسی که هر بار دیر میاد، کسی که هر بار حرفتو قطع میکنه، کسی که هر بار با شوخی تو رو کوچیکت میکنه، کسی که هر بار قول میده و به قولش عمل نمیکنه، اینجا واکنش جدی لازم داره، نه از سر عصبانیت. برای روشن کردن مرزبندی های تو میتونی بگی این موضوع چند بار تکرار شده و برای من مهمه که در موردش صحبت کنیم، چون دیگه نمیتونم بپذیرم تکرار شدنش رو. این جمله هم محترمانه است، هم بالغ و هم جدی. اما معیار دوم، آیا این رفتار به شأن، عزت نفس یا اعتبار من آسیب میزنه؟ بعضی چیزها رو میشه نادیده گرفت، اما بعضی رفتارها مستقیما شأن تو رو هدف میگیرن. تأخیر در جمع، بی احترامی مستقیم، نادیده گرفتن زحمتهای تو، طعنه های مکرر، صحبت کردن با لحن بالا به پایین. یه لحظه من جواب همسرم رو بدم. خیلی از شما پوزش میطلبم، عذر میخوام. اینجا سکوت همیشه انتخاب هوشمندانه نیست. وقتی یک رفتار اشتباه مدام داره تکرار میشه، البته واکنش قرار نیست نمایشی باشه. لازم نیست توی همون لحظه بحث راه بندازی. گاهی کافیه خیلی کوتاه، کنترل شده و جدی بگی لحن این صحبت برای من مناسب نیست، یا من آمادم در مورد موضوع صحبت کنم اما نه با این لحن. این جمله ها استایل رفتاری دارن، استاندارد رفتاری شما رو در خودش میگنجونه و شما رو به اون روش معرفی میکنه، چون هم مرز دارن و هم خشونت ندارن. اگه این جنس نگاه به رفتار، شخصیت اجتماعی و مرزبندی محترمانه براتون ارزشمنده، خوشحال میشم اگر تا به الان عضو رادیو رفتار نبودی به ما بپیوندید، این ویدیو رو لایک کنید تا این گفتگوها به آدم‌های بیشتری توی جامعه معرفی بشه. واقعیتش اینه که
خیلی از آدم ها اگر رفتار غلطی ارائه می دهند لزوماً از سر بی‌ادب بودنشون نیست، اینجوری بگیم بهتره. خیلی از ما بلد نیستیم درست رفتار کردن رو، به همین سادگی. و همین مسئله ساده بسیاری از روابط عاطفی و اجتماعی رو ویران میکنه البته. و به همین جهت عرض کردم اگر احساس میکنید برای شما مفید بوده و میتونه برای دیگران مفید باشه، با جوین شدنتون و با لایک کردنتون الگوریتم یوتیوب این سبک ویدیوها رو، نه لزوما ویدیو من رو، این سبک ویدیوها رو به افراد بیشتری معرفی میکنه. متشکرم. معیار سوم، آیا واکنش من چیزی رو بهتر میکنه؟ آدم با شخصیت فقط برای تخلیه عصبانیت واکنش نشون نمیده. هر واکنشی باید هدف روشنی داشته باشه. اگر واکنش تو فقط قرار دعوا رو بزرگتر کنه، شاید بهتر باشه کمی مکث کنی. اگه طرف مقابل در اوج عصبانیته، شاید اون لحظه زبان خوبی برای توضیح دادن نباشه. اگر جمع نامناسبه، شاید بهتر باشه بعداً خصوصی صحبت کنی. اما اگر واکنش تو میتونه مرز رو روشن کنه، سوء تفاهم ها رو کم بکنه یا جلوی تکرار یک بی احترامی رو بگیره، اون واکنش قطعاً لازمه. اینجا یک جمله مهمی وجود داره: هر واکنشی که وقار تو رو کم میکنه، حتی اگر حق با تو باشه، به نفع تو نیست. حق داشتن کافی نیست. چگونه دفاع کردن از حق همون چیزیه که شخصیت تو رو نشون میده. بعضی ها وقتی حق با اونهاست اونقدر بد رفتار میکنن که کیفیت خودشون رو و شخصیتشون رو پایین میارن و حتی نابود میکنن. با فریاد، با طعنه، با تمسخر، با تحقیر، با قهر، با دعوا. اما آدم‌هایی با شخصیت میدونن که شأنشون رو خرج اثبات حرفشون نکنن. اون ممکنه ناراحت باشه اما بی نزاکت نمیشه. ممکنه دلخور باشه اما بی‌رحم نمیشه. ممکنه قاطع باشه اما شخصیت طرف مقابل رو نابود نمیکنه. بیایید چند موقعیت واقعی رو با هم دیگه ببینیم. فرض کنید در یک جمع کسی با خنده میگه که تو همیشه دیر میفهمی. یک واکنش ضعیف اینه که بخندی و چیزی نگی در حالی که درونت آشوبه و آسیب دیدی. یک واکنش پرخاشگرانه اینه که بگی خودت هیچی نمیفهمی. اما واکنش با شخصیت این گونه است که اگه نقدی داری میتونیم محترمانه در موردش صحبت کنیم، اما این جمله برای من قابل قبول نیست. این طرز گفتار، این قبیل جمله ها قدرت دارن، چون تو نه فرار کردی و نه حمله. یا فرض کنید کسی مدام از مهربونی شما سوء استفاده میکنه. هر بار درخواستی داره، هر بار وقت تو میگیره، هر بار توقع داره برنامه‌ت رو تغییر بدی به خاطر اون. یک انسان با شخصیت لزوما همیشه بله نمیگه. اون میتونه بگه که این بار امکانشو ندارم، یا میفهمم که برات مهمه اما من نمیتونم این مسئولیت رو قبول کنم، یا دوست دارم کمکت کنم اما نه به شکلی که آرامش و برنامه خودم آسیب ببینه. اینها جمله های بسیار مهمی هستند چون نشون میدن تو هم مهربونی، هم برای خودت احترام قائلی. یکی از اشتباهات رایج اینه که فکر میکنیم اگر قرار آدم خوبی باشیم همیشه باید همه از ما راضی باشن. اما این غیر ممکنه.
گاهی وقتی محترمانه مرز میگذاریم بعضی ها ناراحت میشن و ما اونا رو از دست میدیم، نه چون تو بی‌ادبی کردی، چون به نسخه قبلی تو عادت کردن، به تویی که همیشه کوتاه میومد، همیشه توضیح میداد، همیشه خودشو مقصر میکرد، همیشه برای حفظ آرامش دیگران آرامش خودشو قربانی میکرد. ولی وقتی تو تغییر میکنی بعضی ها مقاومت میکنن. منتها این نشونه اشتباه بودن مرز تو نیست. قاطعیت البته نباید تبدیل بشه به سردی، خشکی یا غرور، ولی یادمون باشه که اشتباه از ما نیست که خیلی از روابطمون از ما دور میشند. آدم ها نمیتونن نسخه جدید تو رو بپذیرند. آدم با شخصیت البته که قرار نیست برای هر چیز کوچیکی دیوار بکشه، قرار نیست همیشه رسمی، دور و غیر قابل دسترس باشه، قرار نیست محبت رو با ضعف اشتباه بگیره یا احترام رو با فاصله گذاری های افراطی. زیبایی شخصیت در برقراری تعادل توی رفتار ماست، نه اونقدر نرم که هر کسی بتونه شکل تو رو عوض کنه، نه اونقدر سخت که هیچ کس نتونه دیگه به تو نزدیک بشه. یک آدم بالغ میتونه هم مهربون باشه، هم مرزبندی های روشن، مشخص و پررنگی داشته باشه، هم آروم باشه، هم در جای لازم واکنش های قاطعانه و جدی نشون بده، هم ببخشه، هم اجازه تکرار نده، هم سکوت کنه و هم وقتی لازمه با یک جمله قاطع همه چیز رو متوقف کنه. پس از امروز آرام بودن رو با شخصیت بودن یکی ندونیم. گاهی با شخصیت ترین کار اینه که چیزی نگیم و گاهی با شخصیت ترین کار اینه که با یک جمله کوتاه اما محکم بگیم این رفتار برای من قابل قبول نیست. گاهی باید مکث کنیم، گاهی باید توضیح بدیم، گاهی باید فاصله ایجاد کنیم و گاهی البته باید بدون عصبانیت، بدون توهین و بدون نمایش فقط اجازه ندیم کسی از مرزهای ما عبور کنه. در نهایت شخصیت واقعی تو در لحظه هایی دیده میشه که ناراحت شدی. وقتی همه چیز خوبه محترم بودن آسونه. وقتی کسی مطابق میل تو رفتار میکنه مؤدب بودن هنر بزرگی نیست. اما وقتی بی احترامی میبینی، وقتی حق تو نادیده گرفته میشه، وقتی کسی میخواد تو رو کوچیکت کنه، اونجا معلوم میشه که تو چقدر روی خودت کار کردی. آدم با شخصیت همیشه آروم نیست، اما وقتی واکنش نشون میده واکنشش هم شخصیت داره. نه فریاد میزنه، نه خودشو قربانی میکنه، نه تحقیر میکنه، نه تحقیر رو میپذیره، نه از هر چیزی جنگ میسازه و نه از ترس جنگ خودشو فراموش میکنه. اون بلده کجا مکث کنه، کجا لبخند بزنه، کجا بگذره و کجا بگه کافیه. و این همون نقطه‌ایه که ادب از ظاهر خارج میشه و تبدیل میشه به بلوغ و خرد. حالا یک سوال از خودتون بپرسید. آخرین باری که باید محترمانه واکنش نشون میدادید اما سکوت کردید چه زمانی بود؟ شاید وقتش رسیده باشه که آرامش رو با ترس اشتباه نگیریم و احترام رو با
بی‌مرزی یکی ندونیم. گاهی یه جمله محترمانه از 1000 سکوت آزاردهنده سالم تره. من امیر حسین هستم از رادیو رفتار. اگر این ویدیو براتون مفید بود اونو برای آدم‌هایی بفرستید که به مرزبندی محترمان نیاز دارن. تا ویدیو بعدی محترم، آروم و البته آگاه بمونیم.